در این جلسه آموزش ترسیم تراس یا خرپا رو در محیط روید داریم. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آریکن لایف و آموزش های روزانه نرم افزار روید در خدمتتونم. دوستان اگر تا به این لحظه کانال رو سابسکرایب نکردید بزنید رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن رو اکتیو کنید که به محض اینکه آموزشی رو آپلود کردم براتون پیام بیاد و شما هیچ آموزشی رو از دست ندید. دوستان در این جلسه میخوام تراس رو آموزش بدم که چطوری در محیط روید ترسیم کنید، تنظیماتش رو انجام بدید. همچنین نکته مهمی در انتهای ویدیو خواهم گفت، پس تا انتها حتما ویدیو رو ببینید. بریم وارد روید بشیم و آموزش رو شروع کنیم. برای این ترسیم خرپا احتیاج به 2 ستون داریم. پس کالم رو میزنیم، یه ستون از اینجا انتخاب میکنیم، همین ستون اوکیه و در اینجا قرارش میدیم روی حالت های و میذاریم تا لول 2 بره و 2 ستون ترسیم میکنیم. یه دونه اینجا با فاصله حدوداً 12 متر ستون دوم رو ترسیم میکنیم. خب این 2 ستون ما. حالا باید به لول 2 بریم و برای ترسیم خرپا وارد تب استراکچر میشیم. از اینجا در قسمت پنل استراکچر تراس رو میزنیم. به صورت پیش‌فرض فقط یک مدل تراس در روید وجود داره. 2 راه داریم برای لود کردن تراس، یا اینکه وارد ادیت تایپ بشیم و از اینجا لود رو بزنیم و به قسمت انگلیش بریم و از اینجا استراکچرال تراس رو پیدا کنیم. دبل کلیک کنیم، اینجا یه سری مدل تراس داریم که در قسمت پریویو میتونی مشاهده کنید. میبینید مدل های مختلف تراس اینجا هست. کافیه که مدل مد نظرتون رو پیدا کنید و اوپن رو بزنید و اینجا اوپن میشه. دوپلیکیت بگیریم، بهش نیم بدید و اوکی کنید. قسمت پریویو رو بیارم جلو. برای ترسیم تراس ما احتیاج به یه سری بیم داریم که تاپ بیم میشه این رنگ بنفش رنگ. ورتیکال داریم که این بیم های عمودیه که به رنگ سفید اینجا هستش. دایاگونال وب داریم که این بیم های سبز رنگه و باتم کورد داریم که این بیم آبی رنگه. اوکی میکنم و از وسط این ستون به وسط این یکی ستون تراسم رو ترسیم میکنم. خب بریم وارد 3D بشیم. علت این که تراس هامون در داخل روید به این صورت ترسیم میشه اینه که روید به صورت پیش‌فرض ستون‌های محدودی داره. همون ستون‌ها استفاده میکنه برای ترسیم تراس که این ستون‌ها همونطوری که می‌بینید ضخامت بسیار زیادی داره و مناسب نیست برای تراس. و اگر بیایم تراسمون رو انتخاب کنیم، تراس هایتمون رو بذاریم روی 3 متر، باز هم فرمتش درست نمیشه به خاطر اینکه ضخامت این بیم هایی که استفاده کرده بسیار زیاده. برای رفع این مشکل باید یه سری بیم داخل پروژمون لود کنیم. خب به تب اینسرت میریم، لود فامیلی رو میزنیم و از اینجا برمیگردیم عقب و استراکچرال فریمینگ رو پیدا میکنیم تا بتونیم بیم مورد نظرمون رو وارد کنیم. در قسمت استیل یونیورسال بیم رو پیدا میکنین و اوپن میکنیم. یه تعداد قابل توجهی بیم ما اینجا داریم که سایز ها و تایپ های مختلف بیم هستش که به صورت یونیورسال هست. از اینجا میایم بیم های مورد نظر و مورد احتیاجمون رو انتخاب میکنیم. این بیم رو در نظر میگیرم برای دایاگونال بیم، کنترل رو نگه میدارم و بیم بعدی رو انتخاب میکنم برای
یک مقدار ضخیم‌تر برای ورتیکال و برای تاپ هم یک مقدار باید از ورتیکال ضخیم‌تر باشه. 305 رو در نظر میگیرم و برای باتم که باید از همه ضخیم‌تر باشه 356 رو در نظر میگیرم. کنترل رو میگیرم، انتخاب میکنم و حالا که بیم هامو انتخاب کردم اوکی میکنم که لود بشه داخل پروژه. اگر به تب استراکچر بریم و روی بیم کلیک کنیم، در اینجا یونیورسال بیم این 4 مدلی که انتخاب کردیم و لود کردیم اضافه شده. خب حالا و وارد ادیت تایپش میشم. از همین ابتدا شروع میکنم به تنظیماتش. 4 تا چیز رو در داخل تنظیمات تراس باید تغییر بدیم. در داخل ادیت تایپ تراس فقط استراکچر فریمینگ تایپ رو باید تغییر بدیم تا تراسمون به حالت اجرایی در بیاد. 4 تا بیم ما لود کردیم داخل پروژه. برای تاپ 305 رو در نظر میگیریم. برای استراکچر فریمینگ تایپ ورتیکال وب، در قسمت ورتیکال وب 203 رو در نظر میگیریم. دایاگونال که نازکترین مدل بیم بود 152 رو بهش نسبت میدیم و در قسمت باتم استراکچر فریمینگ تایپش رو میذاریم روی ضخیم ترین بیم که 356 بود. اپلای میکنیم، اوکی میکنیم. خب حالا فرمت تراسمون به صورت اجرایی در اومد. هنوز یک سری ایراداتی داره که باید اینها رو برطرف کنیم. برای برطرف کردن ایرادات این تراس بعد اینو بدونید که هر کدوم از قطعات تراس قابل تنظیم کردنه. پس کافیه که آنپین کنیم تا بتونیم هر کدوم از اجزای تراس رو ادیت کنیم. با دکمه تب میتونیم انتخاب کنیم، UP رو بزنیم و آنپین کنیم. ولی چون تعداد اجزای تشکیل دهنده یا تراس زیاده، خیلی خوب زمان بری که دونه دونه انتخاب کنیم، آنپین کنیم و تنظیمات لازم رو روش انجام بدیم. پس بهترین کار اینه که یه کنترل C میزنم، تمام تراس رو انتخاب کنیم، فیلتر بزنیم، چک نان کنیم و استراکچر فریمینگ ها رو انتخاب کنیم. اوکی، حالا UP رو میزنیم یا اینکه از اینجا گزینه آنپین رو میزنیم. حالا همشون آنپین شد و قابل ادیت کردنه. باید دونه دونه هر کدوم از این بیم ها رو انتخاب کنیم و به کمک دکمه تب اکسترودش کنیم. تب اکسترود و اکسترود اکسترود. اینا رو نباید خیلی اکسترود کنید. اگه زیادی اکسترود کنید، بیشتر از حد نرمال اکسترود کنید، ممکنه که موقعی که میخواید انجام بدید دچار مشکل بشید. و توجه کنید که به صورت مستقیم اینا رو اکسترود کنید و جهت و زاویه این بیم ها رو تغییر ندید. اکسترود خیلی زیاد شد. کمک تب انتخاب و اکسترود و از پایین هم اکسترودش میکنم. این هم همینطور. تب اکسترود تب. می‌بینید یک مقدار که داخل ستون بالا و پایین شد، شما دیگه اکسترودش نکنید. هم از این و یه ذره بیارم جلوتر، از این
اینو یکم دیگه بیارم جلو. اوکیه. و تب انتخاب اکسترود و از این طرف و آخری تب انتخاب میکنم و اکسترودش میکنم. خب الان همه رو اکسترود کردیم. حالا باید هر کدوم از این بیم ها رو کپ کنیم و برش بزنیم تا اینکه به بیم های بالایی و پایینی متصل بشن. برای این کار کافیه که بیمتون رو انتخاب کنید، تب با کمک تب انتخاب کنید. حالا CP رو بزنید یا از اینجا جیومتری کپ رو بزنید. اول ستونی که باید کپ بشه رو انتخاب کنید و دوم ستونی که باید بهش متصل شه رو انتخاب کنید. دوباره برای همشون به همین ترتیب در قسمت بالایی و پایینی ادامه میدیم و این کار رو انجام میدیم. انتخاب و اینهایی که به همدیگه متصل شدن هم باید به این صورت کپ کنید. انتخاب کپ، انتخاب و بالایی انتخاب ستون بالایی و این دوتا را به این صورت باید کپ کنید. این هم به دو تا ستون باید کپ بشه از دو طرف، از پایین و دونه دونه هر کدوم رو کپ میکنیم و به ستون وسطی وصل میکنیم. به این صورت این رو وصل میکنم به این. اوکیه. این هم به این رو به ستون بالایی و این رو به ستون بالایی و این رو به ستون عمودی. این هم باید وصل شه به این. خب و این ستون وصل شه به پایین و ستون بالایی این هم همینطور و ستون‌های بالایی رو هم کپ میکنیم و وصل میکنیم به ستون پایینی. برعکس زدم، اول ستون بالا و این ستون پایین. خب تراسمون آماده است. شما میتونید این فاصله‌ای که بعد از کپ کردن ایجاد میشه رو حذف کنید. تراسم رو حذف کنم. برای ظاهر شدن کپینگ دیستنس اینجا و استفاده ازش باید دقت کنید که موارد اضافی رو سلکت نکنید. اگر من بیام کلش رو انتخاب کنم و استراکچرال تراس و لول رو حذف کنم، استراکچرال کالمز هم که نمیخوام اپلای کنم، اوکی کنم، ببینید در قسمت استراکچر ما هنوز این گزینه کپینگ دیستنس رو نداریم، به خاطر اینکه این ستون پایینی رو اصلا ما کپ نکردیم. پس شیفت رو میگیرید و این ستون رو حذف میکنید. بلافاصله بعدش کپینگ دیستنس اضافه میشه. نکته بسیار مهم و کلیدی که در ترسیم تراس حتما باید بهش توجه کنید اینه که شما ابتدا حتما ادیت تایپ و پراپرتیز رو تنظیم کنید، طول و ارتفاع تراس رو اعمال کنید و وقتی که مطمئن شدید که تغییراتی در پراپرتیز و ادیت تایپ نمیخوایم بدید، اون وقت شروع به ادیت کردن بیم ها بکنید، به خاطر اینکه کل سیستم تراس به صورت پارامتریکه و این مواردی که ما به صورت دستی در تراس اعمال میکنیم فقط بر روی همین متراژ و همین ارتفاع از تراس قابل اجراست و وقتی که طول یا ارتفاع تراس رو تغییر بدیم و یا اینکه متریال بیم رو عوض کنیم و بیم دیگه‌ای بهش نسبت بدیم، ممکنه که کل تنظیماتتون به هم برسه و باعث دوباره کاری بشه. پس این نکته رو حتما در ترسیم تراس هاتون رعایت کنید که دچار مشکل نشید. دوستان اگر این ویدیو براتون مفید بود لایک کنید، برای دوستان مهندستون شیر کنید. موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.